روزهای بهانه و تشویش، روزگار ترانه و اندوه، روزگار بلند و بی‌فرجام از بهانه نگفته آن بود. روزگار سکوت و تنهایی که یه همان سویشن گشتن، سال خوردن به کوچه های غریب، بیغم زود آمدن. من از این خستم که میبینم خیرگی هست و شنجرانی نیست. آها پشت دیوارهای دو در دو بی سبزی